سلام رفقا، امیدوارم حالتون خوب باشه. اگه شما مثل من عاشق کال آف دیوتی موبایلید و دیوونه اسکرین خفن گستید، این ویدیو دقیقاً همون چیزی که بهش نیاز دارید. گست یکی از محبوب‌ترین کاراکترهای کال آف و اسکرینش همیشه جزو باحال‌ترین آیتم‌های بازی بوده. حالا شما چه تازه‌کار باشید چه گیمر حرفه‌ای، تو این ویدیو قراره بهتون آموزش بدم که چطور کاملا رایگان اسکرین گست رو بگیرید. بچه‌ها یکم از اسکرین گست بخوام بهتون بگم. اسکین گست با اون ماسک اسکلتی و استایل مرموزش همیشه تو سری کال آف دیوتی قوقا کرده، مثل اسکینای گست پلاسما، گست دارک یا ویژن. حالا تو این ویدیو قرار بهتون آموزش بدم که چطور اسکین رایگان کال آف دیوتی موبایل رو دریافت کنید. Turn hatred into bullets. Strike fear in the enemy. Become death. شما وارد صفحه بازیتون میشی و بالا سمت راست روی آیکون چرخنده یا همون ستینگ بازی کلیک میکنید. وقتی وارد صفحه ستینگ شدید، بالا سمت راست یه به علاوه زرد رنگ میبینید، رو میزنید و وقتی که داخلش بشی واسه شما آیکون فیسبوک رو میاره. شما فقط کافیه که روش کلیک بکنید و وارد اکانت فیسبوکتون بشه. اما اگر هم اکانت فیسبوک ندارید نگران نباشید، شما وقتی که وارد شدید فقط میتونید بیاید بیرون و به صورت کاملا خودکار اسکرین بازی دریافت کنید، مثل همین کاری که من میکنم. اصلا نیازی نیست ایمیلتون رو وارد کنید. و وقتی هم که اومدید بیرون، دوباره وارد صفحه لابی بازی میشید، روی ایمیل خودتون کلیک میکنید و میبینید که خود بازی واسه شما به صورت خودکار اسکرین گست رو فرستاده. میبینید دیگه اسکین گست استیلز خیلی خفن و با جزئیات واقعا اسکین قشنگیه به نظر من و اصلا خیلی هم راحت میتونیم دریافتش کنیم. همینطور که دیدید اصلا کاری نداره و بله، اسکین گست الان داخل بازی منه و میتونم ازش به راحتی استفاده کنم. بچه‌ها اگه از این آموزش خوشتون اومد لطفا لایک کنید و صفحه اینستاگرام و یوتیوب ما رو هم دنبال کنید.